تو راست میگفتی. اونو نابودش کردی. البته خوشحالم نمیشه اگه بشنوه کسی که نابودش کرده خودش افتاده پشت میله های زندان. داری اشتباه میکنی سلمان. اونو شهریار نابود نکرد. میتونم امشب تو خونتون بمونم. تو نمیتونی پیش من کار کنی. برای اینکه من با دانیال شریک شدم. تو همون شرکت اتاق روبرویمه. ولی بازم سعی تو بکن. منم جای دیگه برات میسپارم. اگه خبری شد بهت زنگ میزنم. میتونم امشب تو خونتون بمونم؟ آره، چرا که نه؟ نه مهوش، نمیتونی اینجا بمونی. با غمی که تو صورت اون دیدم نمیتونم به خودم اجازه بدم که تو خونم نگه دارم. علاقه ام به همچین مهربونی ندارم. ببخشید. حتی اگه سلمان هم بهم گفته بود که داری میای اینجا، من نمیتونستم بهت اجازه بدم. هر کاری که باهاش کردی خودت و خدای خودت میدونی. ولی به خدا قسم با این کارت به همه دخترای عاشق توهین کردی. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.